این درخت با میوهش هزاران ساله که با ما همراهه. یونان باستان درخت مقدس آفرودیت نامیده شده. در هند بودا زیر این درخت به روشنگری رسیده. ما ترکان باور داریم که این درخت نماد برکت و فراوانی و اتصال زمین به آسمان هست و نهایتا قرآن که به این درخت قسم یاد کرده. انجیر و ارتعاشش رو ثبت کنیم. تقدیم شما خوبان.